دوستان بسیار عزیز، سلام به شما. نام من محمد داود نسیمی است و ما در خدمت شما هستم که وبسایت فیرفکس کانتی را برای شما معرفی کنم که به لسان فارسی چطور میتونین از معلومات های مختلف وبسایت شما استفاده کنین و چطور از خدمات مختلفی که فیرفکس کانتی برای مردم تقدیم میکنه از او مستفید شوین. با فرض از که شما کامپیوتر دارین و با کامپیوتر بلد هستین و میفهمین که چطور به اینترنت برین، وقتی به اینترنت به اصطلاح براوزر که رفتین fairfaxcounty.gov تایپ میکنین. fairfaxcounty.gov وقتی که ایره تایپ کردین به صفحه اینترنتی فیرفکس کانتی میایین که این صفحه را شما میبینین و در این صفحه شما به طرف راست بالاییش اگه توجه کنین، به طرف راست بالا در کنج راست بالا اینجا یک عکس یک چرخه را میبینین یا عکس یک دنده را میبینین. وقتی سر از ما فشار بتیم ما باز برای ما اختیارات میده که به لسان ایره تبدیل کنیم، ترجمه کنیم. لحاظا اینجا وقتی که کلیک کنیم ببینین اینجا این صفحه ظاهر میشه که میگه select language یعنی لسان انتخاب کنین و این تیره که وقتی که ما سرش فشار بتیم اینجا نام لسانهای مختلف است. ما و شما چون لسان فارسی را میخوایم برش دسترس حاصل کنیم دیگه اینجا چی میریم پایین تا پرژن انتخاب میکنیم که فارسی است و به این صفحه میاییم و البته یک چند لحظه میگیره که تا معلومات این صفحه ترجمه شوه به انگلیسی. اما باید متوجه باشیم که ترجمه که در این صفحه ظاهر میشه توسط خود کامپیوتر که ترجمه گوگل میگن شده، لحاظا ترجمه اتومات کامپیوتری است. شاید کلمات بسیار دقیق نباشه و ترجمه شاید بسیار فوق العاده نباشه، ایره باید به یاد داشته باشیم. خب این صفحه را میبینیم حالا که به فارسی برای ما ظاهر شد و میبینیم که در اینجا معلومات های بسیار مختلف هم در بالای صفحه و هم در وسط صفحه موجود است. در قسمت بالایی صفحه اگر از طرف چپ بالا شروع کنیم اینجا میبینیم که ساکنان فیرفکس کانتی یعنی کسانی که زندگی میکنن معلومات هر چیزی که ضرورت داشته باشن درباره کسب و کار، درباره بزنس اگر کدام معلومات کار داشته باشن، درباره خود فیرفکس کانتی و حکومت و کارهای حکومتی اگر کدام معلومات ضرورت داشته باشن، همینطور درباره از اینکه چطور ارتباط قائم کنیم با فیرفکس کانتی و چطور معلومات های دیگر هر چیزی را که خواسته باشیم. این عکس دوربینه که میبینین اینه که وقتی ما فشار بتیم اینجا برای ما معلومات های مختلف میتونیم که پیدا کنیم، سرچ کنیم و در این صفحه معلومات های دیگه بسیار زیاد مفید است که باید خود آشنا بسازیم. و حال ما و شما چون در این روزا درباره مرض ویروس کرونا بسیار حتما نگران هستیم دیگه، به که ببینیم که چطور صفحه ویروس کرونا را پیدا کنیم. به طرف پایین صفحه در طرف چپ اگر توجه کنین اینجا میبینیم که چند لینک است. اولین لینکش میگه ویروس کرونا. ویروس کرونا را وقت سرش فشار بتیم صفحه ویروس کرونا می آید و در صفحه ویروس کرونا بازم اول معلومات به انگلیسی می آید اما یک چند لحظه می گیره که باز به فارسی تبدیل شود. کم انتظار میکشیم انشاءالله می بینیم که به فارسی این صفحه به فارسی ظاهر شد و کووید 19 آمد و در اینجا ببینیم که بازم معلومات صحی به طرف چپ پایینه که ببینیم معلومات بهداشتی و موضوعات صحی اگه بخوایم در اینجا کلیک میکنیم و درباره بازم بزنس و کار اینجاست. راهنمایی عمومی در وسط است، معلومات کانتی اینجاست و همچنان راجع به مکتب و چیزا هر معلومات تازه بر اولادا و یا خواسته باشیم به این طرف راست است. یعنی ببینیم که چقدر خوب قسمت های زیاد و معلومات های گوناگون موجود است که هر کدامش کلیک کنیم بازم به فارسی برای ما موضوعات نشان میده. ولی بر علاوه از این ما در پایین صفحه بعضی معلومات های دیگه در بلاگ داریم. بلاگ باز یک چیز دیگه است که اونجا میریم این ما شما کنال به پایین صفحه داخل شویم ببینیم از طرف راستی را پایین کش کنیم طرف این از اینجا به بعد اینی معلوماتی که میبینیم این معلومات های تازه است که در بلاگ است که یعنی این معلومات ها هر روز تازه میشه، تجدید میشه.
برای اینکه معلومات های دیگه معمولا مثلا یک دفعه تایپ شده تا یک چند مدت تغییر نمیکنه، اما این معلومات های بلاگ که است هر روز را تازه میسازن، لذا برای تازه ترین و آخرین معلومات در این بلاگ بیاییم. و اینجا بلاگ های مختلف است، یعنی معلومات درباره موضوعات مختلف است، ولی ما شما مثلا به طور مثال اگر بلاگ اول ببینیم در اینجا بازامیات میگیریم که چطور از این استفاده کنیم. اولین بلاگ پاسخ به بسیاری سوالات عمومی. وقتی سر از این کلیک کنیم بازم ببینیم که جه بلاگ اینال به انگلیسی آمد، ولی بازم ما اینال باید لسان تغییر بدیم. بلاگ وقتی باز میکنیم بازم باید لسان تغییر بدیم. اینجا میبینیم که select language میگه، ایره وقتی که ما کلیک کنیم بازم از جمله لسان فارسی خود انتخاب میکنیم که پرژن است، در انگلیسی پرژن میگن فارسی را، یعنی لسان پرژن اینجا انتخاب میکنیم. یک چند لحظه انتظار میکشیم، بازی معلومات روی صفحه به انگلیسی تبدیل میشه، وقتی که به فارسی تبدیل میشه و بازم متوجه باشیم که ترجمه شاید بسیار دقیق نباشه به خاطر که توسط کامپیوتر اتوماتی ترجمه میشه. حالا ببینیم که چقدر معلومات های خوب اینجا در بلاگ موجود است و سوالایی که معمولا مردم می داشته باشه چطور از طریق آنلاین کمک های خود مختلف حاصل کنیم و چطور اگر مثلا ضرورت کمک های غذایی باشه، چطور مشکلات اقتصادی باشه از کجا میتونیم معلومات غذایی رو بگیریم، مثلا چطور اگر از نگاه اقتصادی مشکلات داشته باشیم چطور میتونیم که معلومات اقتصادی حاصل کنیم و کمک میکنه کانتی و همینطور دیگه معلومات ها راجع به مثلا دیگه خدمات کانتی هر ضرورتی که داشته باشیم و معلومات طبی و صحی و غیره در این بلاگ ها معلومات تازه موجود است. دیگه ببینیم که چقدر خوب در لسان برای ما همه شرایط خداوند متعال لطف کرده و که این وسایل در اختیار ما و شما قرار داره و به لسان‌های مختلف و به لسان خود میتونیم از وبسایت‌های دولتی بسیار مستفید شویم. تشکر از توجهتان. خداوند با شما باشه.